فرماد واصطنعتک لنفسی. الله اکبر از این تعبیر. بنده من پروردگار این عالم تو رو برای خودم ساختم. اون چیزی که ما باید بخوایم از خداوند متعال، تقاضا کنیم، دعا کنیم، تضرع و ناله داشته باشیم که ما هم برسیم به اون جایی که ساخته بشیم برای دین خدا و برای نصرت مکتب توحید در عالم. واصطنعتک لنفسی. مخاطب این کلمات و مخاطب این جمله و خطاب کیه؟ اون کسی که دست زن و فرزندش رو گرفت، از مدین حرکت کرد به سمت مصر، اما در مسیر راه با مشکلاتی روبرو شد. هوا به شدت سرد، ابرها بین اونها و ستارگان فاصله شدن، مسیر رو با ستارگان تشخیص میدادن. طبعا تو بیابان گم شدن، راه رو گم کردن. هم شب و تاریک و به شدت سرد و بیابان بیپناه و راه رو هم گم کردن. به طور طبیعی انسان تو این فضا طبیعی است که بترسه. خداوند متعال دنیا رو مکانی قرار داده که به طور طبیعی انسان در این مکان باید بترسه و به طور فرا طبیعی حق نداره بترسه. خداوند متعال تو این امتحان توقعش از ما اینه که نترسیم. همونطور که حضرت حق تبارک و تعالی وقتی ما رو به فقر امتحان میفرماد، توقعش اینه که صبر بکنیم. وقتی با حسادت بندش رو امتحان میفرماد، توقعش دلسوزی از بنده است. وقتی با کبر امتحان میفرماد، توقعش تواضع نشون دادن از بنده است. وقتی با نعمت بندش رو امتحان میفرماد، توقع خداوند متعال انفاق و شکر از بنده است. لذا وقتی حضرت حق تبارک و تعالی بنده خودش و بندگان خودش، افراد و امتها رو با ترس امتحان میفرماد، توقع خداوند متعال اینه که این بنده تو این فضا، تو این شرایط، تو این موقعیت نترسه.